طرز تهیه مربای آلبالو. مواد لازم: آلبالو 500 گرم، شکر 400 گرم. ابتدا آلبالوها رو شسته تمیز کنید و با استفاده از یک نی هسته های آلبالو رو از آلبالو جدا کنید. سپس آلبالوها رو داخل یک قابلمه ریخته شکر رو روی آلبالوها اضافه کنید. درب قابلمه رو گذاشته و آلبالوها رو به یخچال منتقل کنید. اجازه بدید آلبالوها یه شب تا صبح داخل یخچال بمونن. فقط 3 ساعت بعد از اینکه آلبالوها رو به داخل یخچال منتقل کردین، آلبالوها رو خارج کنید و به آرامی شکر و آلبالوها رو با هم مخلوط کنید تا کمک کنید آب بیشتری بندازه و دوباره آلبالوها رو به یخچال منتقل کنید. روز بعد آلبالوها رو روی شعله بالا گذاشته در قابلمه رو بذارید و اجازه بدید آلبالوها به جوش بیان. بعد از اینکه آلبالوها جوشید، شعله رو ملایم کنید و اجازه بدید با در باز آلبالوها جوش بخوره تا آب اضافهش تبخیر بشه. دقت کنید که مربای آلبالو سر نره، چون مربای آلبالو یکی از مرباهایی هستش که سر میره. در صورت ایجاد کفهای سفید روی مربا، کفهای سفید رو از آلبالوها جدا کنید تا رنگ مرباتون خوش رنگ تر بشه. بعد از اینکه تقریبا نصف آب آلبالوها کشیده شد، وقت اون هستش که آلبالوها رو از روی حرارت بردارید. دقت کنید آلبالوها رو زیاد غلیظ از روی حرارت بر ندارید، چون زمانی که خنک بشه بسیار غلیظ‌تر میشه. پس مربای آلبالو رو یه مقدار آبکی تر از روی حرارت بردارید و اجازه بدید کاملا خنک بشه. سپس در ظرف سربسته در یخچال نگهداری کنید.